سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. من دانیال هستم. خوش اومدید به اولین پست یوتیوبی من. با هم قصد داریم تا برای آزمون آیلتس آماده بشیم. این روزا یکی از دغدغه‌های همه شده گرفتن مدرک آزمون آیلتس و تافل. هر کسی که به مهاجرت و رفتن فکر میکنه اولین دغدغه‌اش اینه که آزمون آیلتس یا تافل رو بگیره و مدرکش رو داشته باشه. کسایی که برای تحصیلی میخوان اقدام بکنن باید آزمون آیلتس آکادمیک و کسایی که برای زندگی و کاری میخوان مهاجرت بکنن باید آزمون آیلتس جنرال رو بدن. طی ویدیوهای آینده با هم قصد داریم تا نکاتی رو یاد بگیریم و بتونیم نمره خودمون رو توی آیلتس بالاتر ببریم. شاید شما هم از اینکه وقتتون و پولتون رو صرف کلاس‌های مختلف بکنید، همش توی رفت آمد باشید و اون نتیجه مورد دلخواهتون رو نگیرید، خسته شده باشید. پس چنل ما رو سابسکرایب کنید و اون دکمه زنگوله رو فشار بدید تا اولین نفری باشید که از ویدیوهای ما با خبر میشید و تا بتونیم با هم این روند آیلتس رو طی بکنیم و نمره بهتری داشته باشیم. آزمون آیلتس از 4 تا مهارت تشکیل شده: speaking, listening, reading and writing. که برای اینکه هر کدوم اینا رو ما بهتر بکنیم نیازمند یه سری تمرین‌ها و دونستن یه سری اصول و قواعده که خب در کلیپ های آینده این اصول و قواعد رو به شما آموزش میدیم. یه موضوعی که باید در نظر داشته باشیم اینه که بالاترین نمره‌ای که میتونین از هر اسکیل دریافت بکنین نمره 9. این نمرات با همدیگه جمع میشن و میانگین گرفته میشن و اون نمره اوورال و کلی شما رو بهتون میدن. به فرض مثلا یکی اوورالش میشه 6.5، یکی میشه 8، یکی میشه 7.5. اون نمره‌ای که شما به کارتون میاد اگه بخواید جای اقدام بکنید اون نمره اوورالتونه که مهمه. خب اسپیکینگ آیلتس از 3 پارت تشکیل شده. پارت اول که کوتاه‌تره، اگزمینر میاد سوال کوتاهی درباره زندگی شخصیتون ازتون میپرسه. به فرض مثال میاد میپرسه که کجا زندگی میکنید، چند تا خواهر یا برادر دارید، توی اوقات فراغتتون چی کار دوست دارید بکنید یا تفریحاتتون چیه. یه سوالای کوتاهی که 2 تا 3 تا جمله شما باید جواب اگزمینر رو بدید. ولی پارت دوم که از همه طولانی تره، اگزمینر میاد یه موضوعی مطرح میکنه، روی یه کارتی به شما یه موضوعی میگه. میاد میگه که به فرض مثال بزرگترین تغییر زندگی تو بگو. شما باید درباره اون موضوع 1.5 دقیقه، حداقل 1.5 دقیقه صحبت کنیم. خیلی هم میگن که وای خیلیه، نمیتونیم ما بدون وقفه 1.5 دقیقه صحبت بکنیم، نفس کم میاریم یا ایده تو سرمون نداره. ولی اصلا به این چیزا فکر نکنید، چون ما بهتون نکاتی ها میگیم که بتونید با اون حداقل 1.5 دقیقه خیلی راحت و روون صحبت بکنید. حالا موضوع هایی که توی اسپیکینگ مطرح میشه شامل یه سری موضوعه. به فرض مثال تو حوزه ویکیشن، ریلیشنشیپ، تکنولوژی، اسپورت، فود، education, work, health, books and films, accommodation, clothes and fashion, personality, physical appearance, towns and city, music, weather, shopping, environment and advertising. این موضوع اصلیه که دربارش ازتون سوال میپرسن. خب و میریم سراغ پارت 3 اسپیکینگ. پارت 3 اسپیکینگ میاد درباره همون سوالی که ازتون پرسیده یه سری شاخ و برگ بهتون میده. به فرض مثلا اگه وقتی همون پرسید بزرگترین تغییر زندگیتون چیه، ممکنه بیاد بگه که اون تغییری که توی زندگیتون ایجاد شد باعث شد چه تغییرات دیگه‌ای به مرور توی زندگیتون ایجاد بشه. یه سری سوالاتی که شما باید در حد 30 ثانیه دربارش صحبت کنید که خب تایم خیلی کمیه و یعنی چند تا جمله صحبت کنید تموم میشه.
و خب اینم باید بدونیم که هر چی ما از عبارات قشنگتر و کلمات آیلتسی تر صحبت بکنیم نمره آیلتس ما میاد بالا. و یه مسئله که ذهن اکثر داوطلبا رو درگیر خودش میکنه اینه که میان میگن آقا ما با لهجه امریکن صحبت بکنیم یا بریتیش، کدومش نمره ما رو میاره بالاتر؟ یه مسئله که باید بهتون بگم اینه که شما چه به لهجه بریتیش صحبت کنید چه امریکن صحبت بکنید هیچ تأثیر روی نمره شما نداره، بلکه چیزی که خیلی مهمه اینه که شما اون کلمات رو درست ادا بکنید، یعنی تلفظ صحیح کلماته که روی نمره شما اثر میذاره. پس هیچ وقت روی لهجه تمرکز نکنید. نمیگم لهجه خوب نداشته باشید، چرا لهجه خوب هم خیلی خوبه، اعتماد به نفستون رو میاره بالا، ولی هیچ تأثیر روی نمره شما نداره. خب تا اینجا درباره اسپیکینگ صحبت کردیم به صورت خلاصه. حالا طی ویدیوهای آینده که روزهای آینده براتون آپلود میکنم نکات مهمتر، نکات کلیدی و راه حل‌هایی که بتونید بهتر صحبت بکنید و بهتون ارائه میدم. خب بریم سراغ لیسنینگ. لیسنینگ آیلتس شامل 4 تا پارته که هر پارتش 10 تا سوال داره. شما در نهایت در حدود نیم ساعت باید به این سوال ها جواب بدید. یعنی یه فایل صوتی براتون پلی میشه، شما باید گوش بدید، یه متنی هم جلوتونه. یه سری ممکنه و جا خالی باید، مثلا سوال جوابهایی که باید بدید ممکنه باید توی جا خالی بذارید یا true false not given باشه، یا اینکه مثلا مچ بکنید، مثلا جوابش یه جای دیگه است، شما باید مچ بکنید که به کدوم سوال میخوره. خب پس مدل های مختلف داره و اصلا هم جای نگرانی نیست چون همش با تمرین بهتر میشه. این 4 تا پارت لیسنینگ که شامل 40 تا سواله، پارت اول معمولا پارت آسون تریه، همینطوری به مرور سخت‌تر میشه تا به پارت 4 میرسه. پارت 4 لیسنینگ بیشتر یه مبحث علمیه. به فرض مثال میان درباره یک نوع ماهی‌های اقیانوسی صحبت میکنن و اکثر موارد داخل اون پارت همه به صورت جاخالی، یعنی شما دارید متن رو میشنوید و اون متن جلوتونه، یه سری جاها خالیه که شما باید وقتی چیزی رو میشنوید اونجا قرار بدید. یه نکته که باید در نظر داشته باشید، شما اصلا نیازی نیست که اون کلمه رو تغییر بدید. به فرض مثلا اگر توی لیسنینگ مفرد گفت شما همون مفرد رو باید بذارید، اگر جمع گفت شما باید همون جمع رو بذارید توی جای خالی. پس اصلا نیازی به تغییر دادن نیست. خب تا اینجا یه سری نکات رو درباره لیسنینگ هم گفتیم. بریم سراغ ریدینگ. ریدینگ آیلتس شامل 3 تا پارته که در مجموع 40 تا سوالمونن که هر کدومش تقریبا 13 تا سوال دارن و شما در طی 1 ساعت باید به اون 40 تا سوال پاسخ بدید. حالا چه دوست دارید از پارت 3 شروع کنید اول، چه پارت 2 شروع کنید، چه پارت 1. این دیگه بستگی به خودتون داره، چون پارت 1 معمولا آسون ترینه و 2 سخت‌تر و 3 از همه سخت‌تر، که خب یه سری ترجیح میدن برای که تایمشون مره بیان از پارت 3 شروع کنن. حالا بهتون میگیم که بهترین راه چیه و چجوری تایمتون رو مدیریت کنیم. خب پس با ما همراه باشید تا بتونیم اینا رو یاد بگیریم. سوالات ریدینگ ممکنه به چند صورت باشه، یا true false not given، یعنی اینکه یه متن وقتی که شما متن خوندید درباره اون متن ازتون یه جمله‌ای رو بیان میکنن، میان میگن که مثلا فلان جمله است، شما باید بگید که آیا با توجه به متن اون جمله درسته یا غلطه، که قطعا توی مدرسه که میرفتیم چنین چیزایی
تجربه کردیم، صحیح یا غلط. یا اینکه یه سری سوالای دیگه ممکنه باشه که yes no not given. yes no not given خیلی شبیه true false not given، با این تفاوت که وقتی متن خوندید بهتون یه جمله میده، میاد میگه که آیا این جمله با نظر اون نویسنده مطابقت داره یا نه. پس تقریبا خیلی شبیه همونه، فقط شما یه وقتی که داوطلبا خیلی اشتباه میکنن اینه که yes no not given و اشتباهی با true false قاطی میکنن، یعنی به جای اینکه yes بنویسن true، اگه no بخوان بنویسن مینویسن false. این موضوعی که خیلی باید بهش دقت بکن، چون اگه اشتباه بکنی نمرتون از دست میره. و خب ممکنه به صورت جاخالی باشه سوالات، مثل لیسنینگ شما میرید داخل متن میگردید و اون کلمه رو پیدا میکنید و دقیقاً و عیناً همون کلمه رو وارد میکنید. اگر مفرد باشه همون مفردش رو وارد میکنید، اگر جمع باشه همون جمعش رو وارد میکنید. پس اصلاً نیازی به تغییر نیست. و یه سری دیگه سوالا ممکنه به شما متن رو بدن به صورت هدینگ مچ باشه. هدینگ مچ چیه؟ شما اون متنتون به صورت پاراگراف دسته بندی شده و شما باید اون پاراگراف رو بخونید و بیاید بگید که خب برای این مفهوم این پاراگراف چه موضوعی ما میتونیم بدیم. به فرض مثلا یه پاراگراف خوندیم درباره مثلا کلا متن درباره تصفیه آب بوده، اون پاراگراف درباره دستگاه‌های الکترونیکی اون تصفیه آب بوده. خب شما باید برید توی اون جوابای هدینگ مش نگاه کنید ببینید کدومش درباره تجهیزات الکترونیکی تصفیه آب بوده. که خب یکی از قسمت‌های سخت ریدینگ که خیلی باش دست و پنجه نرم میکنن همین قسمت هدینگه. یه سری سوالای دیگه که شبیه هدینگه اندینگ مچه، یعنی که شما باز همونطور پاراگراف رو میخونید و آخر سر میاد میگه که چه پایانی برای این پاراگراف باید ارائه بدیم. یعنی دقیقاً همونطور که قبل از پاراگراف بود این بعدشه که یه حالت ادامه دادنشه، یعنی اون پاراگراف ما چجوری تمومش کنیم. خب این یه سری سوالا بود که درباره ریدینگ بود و تا اینجا یه توضیح مختصر درباره ریدینگ گفتیم که اصلا چیه. خب مورد آخر و اسکیل آخر رایتینگ آیلتس از 2 تا قسمت تشکیل شده، قسمت اول و قسمت دوم. قسمت اول که شامل مثلا به فرض مثلا یه سری سوالات مثل نمودارهای خطی یا حتی نقشه میشه، ممکن اینا رو بهتون بدن و بیان بگن که این نقشه یا نمودار رو تحلیل کن. ممکنه اون نمودار درباره رشد میزان مرگ و میر یک کشور باشه یا حتی درباره زاد و ولد یک کشور یا میزان توریسم یک کشور در طی سالهای مختلف باشه که شما باید اونها رو تحلیل بکنید و براشون بنویسید. این پارت معمولاً کوتاه‌تره و تایم کمتری هم لازمه که شما براش صرف کنید. معمولاً 20 دقیقه شما براش تایم میذارید که حداقل باید 150 کلمه توی اون متن نوشته باشید و خب اونا میان حساب میکنن که شما آیا این 150 کلمه شون نوشتید یا نه. پس حداقل میزان کلمه‌ای که باید توی پارت اولش باشه 150 کلمه است. پارت دوم که معمولاً طولانی تر و سخت تره، میان یه موضوعی به شما میدن، میگن که آیا شما با این موضوع موافقی؟ توی اون موضوع ممکن نظر داده باشن، میگن شما با این نظر موافقی یا به نظرتون درسته، غلطه، یا اصلا میگن ایده شما چیه، نظر شما چیه.
خب که شما باید توی متن نظرتون رو بنویسید، یا بنویسید موافقید، مخالفید، دلیلش رو بیارید. توی اون متن شما باید حداقل 250 کلمه نوشته باشید. خب بعدش هرچی یعنی کلمات بهتری استفاده کنید، هرچی از عبارات زیباتر استفاده کنید، نمره شما بالاتر میاد. همه اینا نیازمند یه سری دونستن نکات و قوانینه و اون چارچوبش رو رعایت بکنید که حتما توی کلیپ رایتینگ اینو به صورت کامل توضیح میدم بهتون. وقتی اینا رو رعایت کنید قطعا نمره بالاتری میگیرید. خیلی ممکنه فکر کنن که وای مثلا ممکنه یه موضوعی بیاد من هیچ ایده‌ای نداشته باشم. نه، وقتی به شما درباره رایتینگ توی ویدیوهای بعدی توضیح میدم، شما متوجه میشید که چی کار باید بکنید و چجوری ایده بهتون بیاد و آیا لازمه که درباره هر موضوعی اطلاع داشته باشید؟ نه اصلا. نیازی نیست که شما حتما درباره موضوع نظر داشته، شما فقط باید بلد باشید که خوب جوابشو بدید. پس این یه سری نکاتی بود که باید بهتون میگفتم. پس رایتینگ آیلتس مثل پارتای دیگه اونم 1 ساعت زمانی که شما باید براش صرف بکنید. حالا 1 ساعت رو ممکنه نیم ساعت برای پارت اولش بذارید، نیم ساعت برای پارت دومش بذارید. اون دیگه بستگی به خودتون داره و ممکنه یکی توی پارت اولش بیشتر ضعف داشته باشه، بیشتر سر اون زمان بذاره. ولی در کل برای پارت اول 20 دقیقه و برای پارت دوم 40 دقیقه زمان میذاریم. خب خیلی خوشحال شدم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. تا اینجا یک توضیح مختصر درباره اینکه آیلتس چیه و از چه بخشایی تشکیل شده صحبت کردیم. در طی ویدیوهای آینده با هم درباره اینکه چجوری نمره آیلتسمون رو بالاتر ببریم صحبت میکنیم و حتما اون نکاتی که میگم رو یادداشت بکنید تا بتونید به اون نمره دلخواهتون برسید. برای اینکه از ما حمایت کنید خوشحال میشم چنل من رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو فشار بدید تا از ویدیوهای بعدی که آپلود میشه زودتر از هر کسی دیگه‌ای با خبر بشید. خیلی ممنون که با ما همراه بودید.